تصور کنید تو شرایطی هستید که دسترسیتون به ماده‌ای که مصرف می‌کردید قطع شده. مثل جنگ، بحران، جابجایی اجباری یا هر اتفاق دیگه‌ای که این روزها ممکنه پیش بیاد. یا حتی زیر فشار رئیس یا صاحب کارتون یا یکی از اعضای خانواده مجبورید فوراً ترک کنید. به این شرایط میگن ترک اجباری. تو این وضعیت بدن شما برای 2 هفته وارد مرحله‌ای میشه که میتونه به شما آسیب جدی و خطرناکی بزنه. من تو این مجموعه یه راهنمای دقیق و کامل رو برای گذروندن این دوره آماده کردم. پیش‌فرض من اینه که شما دسترسی به مواد ندارید و مجبور به ترک هستید و هدف فقط یه چیزه: تحمل کردن و سالم گذروندن این 2 هفته. تو این قسمت به الکل میپردازیم. این قسمت 5 از یه مجموعه 8 قسمتی. احتمالا شما هم فکر میکنید که ترک الکل مثل ترک تریاک یا شیشه است، فقط یه دوره سخت که باید رد بشه. اما این یه باور غلطه که میتونه باعث آسیب جدی بشه. ترک الکل تنها نوع ترکیه که میتونه به یه فرد کاملا سالم در عرض 48 تا 72 ساعت آسیب جدی وارد کنه. آمار میگه از هر 5 نفری که دچار عوارض ترک الکل میشن، 1 نفر ممکنه جونش رو از دست بده، حتی با درمان. بدون درمان این آمار به 15 تا 35% مصرف کننده ها میرسه. الکل برخلاف تصور رایج یه ماده ساده نیست. الکل تو مغز روی 2 تا سیستم اصلی اثر میذاره. اول گیرنده هایی به اسم گابا رو تحریک میکنه. گابا ماده‌ایه که مثل ترمز مغز عمل میکنه. آرام بخش، خواب آور و ضد اضطراب. وقتی الکل میخورید این ترمز رو فعال میکنید و احساس آرامش پیدا میکنید. سیستم دوم گیرنده هایی به اسم گلوتامات رو مهار میکنه. گلوتامات برعکس گاباست، محرک و فعال کننده. پس الکل هم ترمز رو میکشه و هم پدال گاز رو مهار میکنه. نتیجه میشه آرامش عمیق. حالا اگه ماه‌ها و سالها الکل مصرف کنید، مغز خودش رو با این وضعیت تطبیق میده. یعنی چیکار میکنه؟ تعداد گیرنده های گابا رو کم میکنه، چون فکر میکنه محرک خارجی همیشه وجود داره، و تعداد گیرنده های گلوتامات رو زیاد میکنه تا اثر مهار الکل رو جبران کنه. و حالا که مصرف قطع شده، ترمز دیگه تحریک نمیشه و گیرنده هاش هم کم شده. از طرف دیگه پدال گاز حالا تا انتها آزاد شده و گیرنده هاش هم زیاد. نتیجه میشه یه طوفان کامل تو مغز. مغز مثل موتوری کار میکنه که ترمز نداره و پدال گاز تا آخر فشرده شده. این یعنی تشنج، روانپریشی و حتی مرگ. 6 تا 12 ساعت بعد از آخرین مصرف، لرزش دست، تعریق، تپش قلب، اضطراب، بیخوابی و تهوع و استفراغ ایجاد میشه. شاید این علائم شبیه ترک مواد دیگه باشن، اما اینا یه هشدار اولیه برای اتفاقای بعدی هن. 24 تا 48 ساعت بعد از آخرین مصرف، افزایش شدید علائم پیش میاد. فشار خون بالا، ضربان قلب بالای 100 و احتمال تشنج. این تشنج معمولاً از نوع تونیک کلونیکه، یعنی همراه با اسهال رفتن و انقباض شدید عضلاته و ممکنه چندین بار تکرار بشه. 48 تا 72 ساعت بعد از آخرین مصرف اوج خطر دلیریومه. توهمات دیداری مثل دیدن حشرات و حیوانات یا توهمات لمسی مثل احساس حرکت یه چیزی روی پوست ممکنه پیش بیاد. گیجی شدید، عدم اطلاع از زمان و مکان، تب بالا بعضی وقتا تا 40 درجه، همینطور بیخوابی مطلق، تحریک پذیری شدید و پرخاشگری هم ممکنه از علائم باشه. 72 تا 96 ساعت علائم کم کم فروکش میکنن، اما خستگی مفرط و ضعف شدید تا هفته ها ادامه پیدا میکنه. اگه هر کدوم از این علائم رو تو خودتون یا فردی که مراقبش هستید دیدید، یعنی وقت کمه و فوراً باید پیش یک پزشک یا مرکز درمانی مراجعه کنید. تب بالای 38.5 درجه که میتونه نشونه التهاب مغزی و خطر مرگ باشه. ضربان قلب بالای 120 تو حالت استراحت. فشار خون بالای 160 روی 100 که با دارو هم کم نمیشه. و حتی 1 بار تشنج از علائم خیلی خطرناکه. توهمات دیداری یا شنیداری، مخصوصا اگه ترسناک باشن.
گیجی شدید، جوری که فرد نمیدونه کجاست، اسمش رو فراموش میکنه یا با اشیای خیالی صحبت میکنه. بیخوابی مطلق بیشتر از 48 ساعت با وجود خستگی شدید و مصرف دارو و یا استفراغ مداوم که مانع خوردن مایعات بشه. فراموش نکنید اگه این علائم رو دیدید ترک سرپایی دیگه جواب نمیده و فوراً باید بستری بشید. تو ترک الکل بنزودیازپین ها تنها داروی نجات بخش هستن، چون روی همون گیرنده هایی اثر میکنن که الکل تحریکشون میکنه. بنزودیازپین جایگزین الکل میشه و از طوفان مغزی جلوگیری میکنه. بدون بنزودیازپین هیچ داروی دیگه‌ای نمیتونه از تشنج و مرگ تو ترک الکل جلوگیری کنه. مسکن‌ها، داروهای ضد روانپریشی و خواب‌آورهای معمولی نه تنها کافی نیستن، حتی ممکنه شرایط رو بدتر کنن. دیازپام یا همون والیوم با دوز 10 تا 20 میلی گرم هر 2 تا 4 ساعت تو 24 ساعت اول باید شروع بشه و در نهایت به دوز 5 تا 10 میلی گرم هر 6 تا 8 ساعت رسونده بشه. حد اکثر دوز روزانه تا 120 میلی گرم تو روزهای اوله، البته فقط تحت نظر پزشک. تو روزهای اول دوز باید بر اساس شدت علائم تنظیم بشه. اگه فرد لرزش شدید داره یا بیقراره، دوز بعدی رو میتونید زودتر بدید. اگر سن بالاست یا مشکل کبدی دارید، لوراسپام بهتره چون وابسته به کبد نیست. با دوز 1 تا 2 میلی گرم هر 4 تا 6 ساعت و حد اکثر دوز روزانه 8 تا 10 میلی گرم. کلوردیازپوکساید اگه در دسترس باشه انتخاب اول تو خیلی از پروتکل هاست، با دوز 50 تا 100 میلی گرم هر 6 تا 8 ساعت و حد اکثر دوز روزانه 400 میلی گرم. نکته حیاتی اینه که تو ترک الکل دوز کافی مهمتر از دوز کمه. اگه دوز بنزودیازپین کافی نباشه فرد تشنج میکنه و ممکنه وارد دلیریوم بشه. تو مواردی مثل حساسیت شدید قبلی یا بیماریایی مثل نارسایی تنفسی پیشرفته یا میاستنی گراویس نباید بنزودیازپین استفاده بشه و به هیچ عنوان همراه با الکل هم نباید استفاده بشه. اگه فرد هنوز الکل تو خونش داره، بنزودیازپین ممکنه باعث ایست تنفسی بشه. مصرف کننده های الکل دچار کمبود شدید ویتامین B1 یا همون تیامین هستند. چون الکل جذب این ویتامین رو مختل میکنه و از یه طرف دیگه مصرف کننده معمولاً تغذیه مناسبی هم نداره. اگه به یه فرد با کمبود تیامین قند بدید، مثلا آبقند یا سرم دکستروز، چون قند برای سوخت و ساز نیاز به تیامین داره، تو نبود تیامین قند مصرف میشه و محصولات جانبی سمی تولید میکنه که ممکنه به مغز آسیب بزنه. این آسیب اسمش سندرم ورنیک کورساکوفه، یه نوع زوال عقل دائمی که با گیجی، عدم تعادل و فراموشی همراهه. پروتکل درست اینه که اول تیامین تزریقی یا خوراکی بدید. 30 دقیقه صبر کنید. اگر نیاز به قند بود، قند استفاده کنید. تیامین به صورت تزریقی با دوز 100 تا 200 میلی گرم روزانه، ترجیحاً به صورت تزریق عضلانی یا وریدی میتونه استفاده بشه. در شکل خوراکی هم 300 میلی گرم روزانه، یعنی 3 بار در روز 100 میلی گرم باید استفاده بشه. حداقل برای 3 تا 5 روز اول ترک و تا 2 هفته هم ادامه بدید. فرد مصرف کننده تو ترک الکل ممکنه ناگهان تشنج کنه یا ناگهان بیهوش بشه یا در اثر توهم از خونه فرار کنه یا به خودش آسیب بزنه. پس نباید هیچ وقت اونو تنها بذارید، به خصوص تو روز دوم تا پنجم بعد از ترک. یکی از اشتباه‌های مهم تو ترک الکل استفاده از دیفنهیدرامین برای خوابه. دیفنهیدرامین که تو قرص‌های خواب هم به صورت معمولی وجود داره، برای ترک الکل مضره. این دارو آستانه تشنج رو پایین میاره و ممکنه باعث تشنج بشه. هیچ وقت تو ترک الکل از دیفنهیدرامین استفاده نکنید. مصرف داروهای گیاهی و آرامبخش‌های سنتی هم یکی از اشتباه‌های رایجه. سنبل‌الطیب، گلگاو زبان و چیزای شبیه به این تو ترک الکل بی‌اثر و بعضی وقتا خطرناک هستن، چون اونها نمیتونن از تشنج جلوگیری کنن و فقط وقت و کبد رو تلف میکنن. بعضی خانواده‌ها فکر میکنن 24 ساعت اول سخت‌ترین قسمته و بعد اون میتونن دارو رو قطع کنن. این خیلی اشتباهه. خطر دلیریوم تا روز پنجم ادامه داره. دوره درمان با بنزودیازپین هم معمولاً 5 تا 7 روز طول میکشه و قطع دارو باید به صورت تدریجی باشه، نه ناگهانی.
اگه هر کدوم از این شرایط وجود داشت، ترک سرپایی ممنوعه و فرد حتما باید به یه مرکز درمانی مراجعه کنه. سابقه قبلی دلیریوم یا تشنج، تب بالای 38 درجه، ضربان قلب بالای 120 تو حالت استراحت، فشار خون بالای 160 روی 100 که با دارو هم کنترل نمیشه، سن بالای 60 سال، بیماری کبدی پیشرفته مثل سیروز یا هپاتیت، کم آبی شدید یا عدم توانایی خوردن مایعات، سابقه مصرف همزمان بنزودیازپین با مواد دیگه یا توهم و گیجی حتی در حد خفیف. اگه این علائم رو دیدید اما امکانات بستری ندارید، مثلا تو شرایط بحرانی، باید فرد رو شبانه روز تحت نظر داشته باشید و دوزای منظم بنزودیازپین استفاده کنید و آماده باشید اگه تشنج کرد راه هواییش رو باز نگه دارید و به اورژانس برسونید. ترک الکل مثل ترک هیچ ماده دیگه ای نیست. اینجا بحث رنج و درد نیست، بحث زندگی و مرگه. الکل تنها ماده‌ایه که قطع ناگهانیش میتونه یه فرد سالم رو در عرض 3 روز بکشه. اگه الکل مصرف میکردی و حالا دسترسی نداری، ترک رو سرسری نگیر. بنزودیازپین تنها نجات دهندته. تیامین رو فراموش نکن و اگه تب یا توهم یا تشنج اومد، دیگه وقت خونه موندن نیست و باید بستری بشی. یادت باشه الکل تا حالا به تو آرامش داده، حالا که نیست میخواد جونت رو بگیره و تو باید جلوشو بگیری. موفق باشی.